تونه بوسی ولی میخوام ولی یه بار نگم نمودار بزنم نمیدونم بیاد نمیاد ها یه دور این همه کشم فقط بنام خلاص کنیم چه صافت قشنگ سه ها فورني فزلي فورني چرا نمیگی بيرو خديجه انا خاطر خديجه عادی که میگه امضا کن میرا دیگه تو میرا امضا کن لسه هيك شيء این خواهم ببر انا خلاص نرجع خبرای ميرا بيها میخوام میبرم بعد برات رو بده خش میبریش انا ما سيتو انا ابرم من محل يا ابرم میخواستیم هم بوسه من لوک یا خدیجه لا سیمونی ما حد سيدي میخوام اصلا جای ما خب با خاطر هم دوست دارم ولی نباید کارو بچری نباید کم درد ما بکشی تو با هر کسی فرق داره تو مثل هر کسی نیستی نه تو باید یه مصاحبه بشری نه بازده بشری هاتي كني خدت بينام راكولو بينام كورنه خلاص بشي دست بگو میشینم بگو بلا راکولو خلاص این نیست چه هر دقیقه خود زاده میچیزی هر دقیقه یه خب پرسی که ناخد غلطم چشم میگم راکولو بنام رفت بیرون کار داره واسیته میگم کار داره بیرون داخل خیابون یه خود خرید کنه کار داره هر روز خرید کنه بنام پیلش کنی تا نشی کنی خلاص هی میگم بنام پیلش کنی ولی کار ولی
تسوي خير ولا خليك كده كارنا بلي انا بدهم كنت انا ستت سي خبزون گفتم بارها گفتم بخیر بکشی من ایلیاس منم گفتم بلوم کو الان به نام چه بیارم به نام خریکین شوهر بهمون داری دلمه میخوام الان و تا حق بیاری کار الان کو به نام کورو ایگو به نام من خیابون من خرید کنه هر سه روز چه داره خرید کنه داری یا نه نه دیر خود این داری یا نه دیر اضافه چه صافت خدا به نام همین سیشیگو خدي دوبي بينا بيا سيتي ده تسيشي ده تسيشي مهمون دارم بدا یا بدا بارده نمیشه بدا بدا خود یا بدا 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 بیا چیشه بدا کبا دوست خواهر دارم ایگو هر دقیقه به نام گوه نبیا بینام چه داره بینام ها ایگم هر کاری چی کنی منه بکشی هم یا برادر همه در دل میخواه خزاله میچشی؟ خود خود نسید چیزی عجبی آبرو نباری تبته میخوام ولی نباید بیتونه بوسی ولی یه بار نمیدونم مهمون دارم نمیدونم نبیا ها؟ یه بودی همه کشیده کامل به نام خواهد بخصی کنیم چه صافت قشنگ تئوری خیلی مهمون دارم خود گذاشتی در این سر دیگه باید خود گذاشتی اگر که کار زندگی نوری ما کار زندگی داریم بیا بنا بالا کار زندگی هم داره مجبور نباشید اما وقتی به نام نیده نه سیسیه دومه سیسی وقتی به نام نیده نیدومه سیسی وقتی به نام ایده نه سیسی کار ایمان سیسی کاری دوستی تو بله سیسی نگاهی بده بدم که خیلی کنی همه خراب نه یزید برقم میخوام آتیب خیلی بدم که بدم میخوام اصلا مونه روسی میخواد دست بدی به وسیله میخوام مونه روسی بدم اون به ایده اوسو بگو هونه بده هر آقا بدم هر رو بگو ایگم هر رو همینه بعد خواهشی کنم بدم و در حسنه خیلی زیگوتی خود این اضافه اوسی خواه داید بیاره چکن ها؟ دایم زنده به نام خروچی دایم خروچی با اون خروچی میخوام بیاری سر بزنم فقط خیزنی بیاری اصول نتسشی کنم ها؟ بیا بده میخواد دست رسیده برادر دلم میخواد بدم اگر من دشت هر موقع به دستیار سیشو بدم در اون وگی میخوامت ها من همیشه گم به نام میگم چه خود به نام میگم بد به نام بدل بشه من دست ظالم نشیم ها در وقتی که مصرف نظر فقط نظر برای تو من دست نزدی ظالم نشیم برادر برده میخوام دزی آب برادر میگم گفت نمیشه که خودم چی خبر باتی گم برادر
هیچ آرام نیستی بده خدی فهمی چه میدونم چه سیتی گو بنامه سیتی ما باید زرابون هیچ وقت این کار انجام نیدم من اینقدر نه اصلا من تو داخل نسید الان نامرد نه احمق نیست ها بده این در همسایه به بپرسی که ببین خنده ما قرار عروسی تو وقت عروسی چی ما عروسی اومدی سیتی همین زمان مایی خواه دل میخواه بده میخوام دارم داخل کنم ایتون برای یه داخل خون زندگی کنم خب برای ولی سیچ تیه کولا بود حسودی میخوام برای گو خم بناموسی الان من بدم سلام خم شروع درست اینی به شروع راست کنیم شروع راست کنیم اینی به شروع راست کنیم سیچی راست کنیم برادر شروع راست کنیم در من گشته بر که متصل گاز نهی باش بخیر خاشم تی بنام راست تو بیا بده خاشم تی راست نه خبر بده میره بده میدونی من راستی که من بده بده در من گشته بر راست شدی خب باش پدرم نتدی بده پدرم بیا بده باید بیا خیلی سکنی خیلی سکنی آخرش خواستنی نه خواستت نیرسی پراست هر روز بند بساز پراست ما تا چه این حالت تحمل کنیم Spera. Se c'è il ragazzo quello. Ma sei morto? خیلی اساس رو بیاره کاربانوسش نداره که میاد زفت رو بره میاد زفت رو بره نه بشور شما زفت داستی بشور شو نه خب باش خوشی شد شاید دلش نخواه شما زرد پلاستی شد؟ بشور خوش ایشون
Schon was steht? آخوند درست حتی داشتم Das ist eine Bronze ist schon. به نام چکی؟ به نام اصلا هر دارت و زینن ناس. سیچه من الان مشکل سنه. و می‌سیت می‌رسید می‌چینی المنازعتی کن. ایگو خدیجه خوشی اضافه. خدیجه دوباره هشت بزن میمون دار. خیلی برخیست. اضافه سنه. برخیست میشه هیچ نوز مورد و زده ایتی. ها؟ چون دوباره به نام وسیله بیار میمون دار. آن برخیست خیلی بیشتر چیزی ندارم. ایگو تو چه داری هفته روزی برای خرید کی بسی خریده؟ خریده چه کاری؟ زنده منه. چه کاری منه؟ کور زنده تی. کور زنده تی. من داخل نسید. لاخ استرام کار شان خود شان من میز داوری دینه اما دوباره خیلی باید کور کار می‌بی همش کار باش همش کار باش میخوام میبرید بعد برات رو بده خش میبریدش یا من سیتو اینا آبرو این محله که یا آبرو ما می‌خواستیم که هموسه من پلوت یا خدیجه هلا سیمنی ولا خدام محلت میخوام بخوام باز حرف صدایی دیگه تو دوست میشه با این خوی هیوتی خنده چی که دور مردم رو باز زندگی هیوتی خنده و میخنده کو میخنده هیوتی خنده که داخل نسید دور مردم آوردی ایرو و عراسی کو دعوتی شکل بیاش عراسی کو عروسی که بیاش ایت و و دوریش که فرصت خرید کردی حتی شده ها همین میاد همین دیواسه همین نون همین سیان همین ایت مفتیان هر روز خرید کردی عراسی کو پیله تبین عروسی تک چه کاری چه مردم زنه پرس نکنه بگو دور مردم وجهش رو بکنه یعنی ویلیامو میخواد روزی کنم مپیتی نداره نمیدونه البته ولی هیچ کسی مهم نیست راست این رام واسه خدیجه خوش که بود در داد میرتی میخوام خدیجه گفتم خدیجه خوبه خوبه میرتی میخوام میخوام دارم به محمد سه میرتی چاسی دیگه میخوام من مورد میرتی تو خدیجه این موضوع درک کن موضوعی که انتخاب کنی میخوامش فقط خدیجه نمیخوام خب خدیجه نخه خدیجه دیگه چه سری چی خواهی خدیجه الان نامرد پیمانی من بالا خدیجه روسی کنم خب برشونه باش اساس عروسی کیلوس رو بیارش شاید عروسی ما من میخوام خدیجه پیدا ایدم زنده موت میخوام کار کنم یه جشن بیرون در همه بفهمن خب برشونه با جشن بده من میگم نجی اونی باش کنه من مرده من باش مرده به او داره بکوش کنه من بگم کنه باش من بخاطر تلان رو داخل زندان آساره پرس با خدیجه من میگم افراد که فراست میخوام واسه میره خب یه چند دقیقه کار کنم یه پیلو به جشن کوی جانسی من لیدم تو چیزی نبوسی تو خشی بوسی نه تو او خشی بخیر نیم خشی بخیر زنگو خودش رو باش خبرات چشی زنگ دیگه اصلا زنگ باش زنگ باش تو باید مدام زنگ باش بعدی نه باش خشی میگه لیش یار دل من خش کن برات خش خدیجهش یعنی میدیم که آنشا شون راست کنه خدیجه ها مدل خدیجه بمونه چه به قیس میمونش بیانی یه خوش اضافه اینو هی میمون بیاره مسلمون بینا ما باید از خدیجه خدیجه که حرف کنه گوش نیجا ها بینا دیگه حرف سنه ها اصلا حرف میگه تو خدیجه نبا میمونه چیزی نواسه نباواسه هیچ کاری مان الان وقتی عروسی تا چه ها همه کاری منه وقتی عروسی چه ها میکنم ایت هم نخیر نخواست بیده چه را بای اعمال من کوه جشت داستم همش نشید که خب برا برادرش تی خدیجه هرچه وزایتی بیده رو خدیجه نیچی دوباره عجردی آره شیرو شوم راست که میمون بیارم خرید کنم هنه بیارم وردام میبرد دوی تو برا بدن مردونه گفتم شابیه قربونت برا به نام دوستنی نیستم برداشو من هر کاری چردم سیت بیرم اوسط رفتی ایتونه با بچه سیمو فقط زندگی من خراب کردی ایگم سهام بیمه بیام اگه همون اول نیخیسی سهام زندگی خرابی و سرای دور سهام رجاده نوتی خود ایگم احتمال نیخیسی همون روز اول با من میخواستی گویسی خب من اول خواستم وقتی خدیجه مشکل داره به صدانیابی زنده این نیچه
وصلت بقوش يعني ناشيه درت وصلت يسر این مش همش حلی بود فراز سر این بساریخ همیشه نیم ما بابشو نه بوش ای دوره بابو نه بوش بین مردم دوره بابو نه بوش برا پورسکو نکنه نبودش ایونه براشونه دوش یا صادقی دیدی جو واسه نسون ولی بابو نه بوش پیل تان زاد کو عروسی تکو ای عروسی چه آوردش نه کارم یعنی چی عروسی کنم ولی بازینه خون با خدیجه نه من نمیخوام با خدیجه اگر هم گوشی جوری به صبرای دور بده من هیچ کاری باید زینه با عروسی با خدیجه عدلی خالوسی یه هر حدیث من استکون ایا فراس ایا بوشونه باشته دوش میره تو جوز زندگی کنه من نمیخوام دفعه بیایم تو با این کارت خو اگر گوشی جوری تا بور مسیت با این کارت خو همه آواره این گوش چیزی نکده دستام خوشی بینم بعدم میرسه برو صاف کن میره حالا دیدم میخواد من خش کنم ها زن گول کنه میخرم برم و دور مردم آورد نهار رو بس این بینام و همه بیاره بینام چه دار بوسه هر دور مردم بینام مردم برا پورس کن نچه دوری بابشون نید بهوش اخواسی عروسی تکیه خدیجه خوش ایره اضافه مهمون دارم دوی میخوابیم دم دشت اومد میوسی دشت مجمع خسته و بیام با بینام خونش زدیش همسه به طبعا یه زینه دفعه گوشه بدیجه همه بعدش با خدیجه چه رسی خدیجه رو درتی بلا آمه؟ یا اصلا رو خود کنه فراس خیلی زنستن نه اصلا متفقی که آمد دویمو اصلا یه دوی منش کافره دشمن نوتون اصلا متفقی کرده من کسی نمیکنه همش یه سخت بوده دیده نمیده خیلی زیاد هم با قرآن مقصری تن خیلی مقصری تو زیره من فراموش شدی با عمل سنتی قایسته با عمل ازواز کنید تو اگر تو او طلاق اسم میگه آدم تو میگه تو بلا کن یکی نبامونه قضاوت کنی خدیجه من میگم اگر تو او حکم طلاق 20 سال مردی کردی الان زنده ما چون نبی تو خود رو چی میتونه نمیگم اون از کوی بیری اون از اون بیری تو باید بیا کوی بیرون اگر تو اون چشی رو میگم کاری نرم ولی میگم خدیجه سلام میگم اگر تو او اطلاق قبول نکردی دو ماه سه ماه سر من که گم اصلا میگم اگر تو او احمد باری زندگی نکردی الان زندگی ما اتنی رو بیتاعت هر روز سرکوفتم و من میدم اصلا ما یه خورده که دوی من هر رو دیگه چاره خدیجه ولی طلاقی زنده یک شده خواستید این کار کردی خدیجه خدیجه هر چه خطر بدنا جای ما خب با این حاجت نه هم دوست دارم ولی نباید کارمو بکردی نباید کمتر دماغ آور بکردی تو با هر کسی فرق داری تو مثل هر کسی نیستی زینا بنام سیگون تو یهو قیبا بیری فراسه تو من گول زی تا اصلا خدیجه من میگم الان سکو من نگاه میسنه میگم الان این زنده ما نه اگر تو صبر بکردی یا من صبر بکردی خب اون چه قایب فشار به چه قدر خدیجه همین الانم بس واسم تعملی کنم دویتونم بابا دار خیلی سختی چشیرم الان اگه این بیهی سخت واقعا تو رو برم تو این کلو خدیجه از این برچی کنی من میگم تنه دوست دارم میخوام با تو ازدواج کنم با تو حرف بزنم من اصلا به میگم حتی کار بکردی الان دوی میگم من سرکوف میرا چه تو کاره ای دوی تو کاره خدیجه این حرف نبا من بزنه مثل این اصابم خوردی بود من اصابم اینا خوردی بود خدیجه در تو من رام کردن اینقدر نانم تحت فشار تحت داری
آقای فیلم مردم فیلم لباسی سلشو ثانیه چندان نیجه افتادم ببینی خود بهتر از هر جستام فرازتش نزید حالا خدیجه حرف نسکون اصلا منظور بد نگه خب میخوام سیگم میگم این کار ما همش با سب بشه با سب داشتی اتفاق میگم باید یه ما سب بچردی نه بازده بچردی بخدا هشت هم بخواستم میگم باز توی دمه مطلع تو او برجن امضا کرد واقعا سیش قدیقه راحت میشه برجن امضا بشرده راحت این چقدر من فشار آورده اصلا من طرف فشار سراغ بید از این طرف Öyle öyle. فوری فضای پای بزنه میگم یا شما میگی ولی آنشون ممنون داره من میخوام اصلا خلیزه نه ولی فضای میخوام برم سرش چیزم اگه دایی من همون روز اول مخالفت میکرد بابا میدونیم اما دایی من هم دست شد اما شاید بتره هیچ وقت نخواه زده ما ولی باش داشت میخوام چیزی بگم باید بزنم بگم تو هیچ وقت مطاب نیابویی که بگم مثل قد تحت فشار هر روز تو دمه مینمه میگی اتفاقاتش اینجوری گندایی بنمی اینجوری مردم برازن خب این تایی راستی من مجبوری من وقتم کردی من وقتم شدم من خانم من از اینجوری سمه دادیان داد ناراحت خب ناراحت خماسه تو چه خواهی؟ من شیگم اگر تو او درخواست راه امضا کردی الان دویم این همه سرکوفت من نیاد چه کردی؟ اما شرف مقصر تو و سامی من هر چی بود آخر تدرافی کار ولی تو و سامی دارم بس هم خیلی خیلی زندونه میخواستم یه زنی بدون چیه بسه بگیری الان که خود میخواد بره هر کاری خیلی کن این امضا کنم تو بوایی فرقی نه این امضا که چه گنه این امضا کن چه اینو میهونه مالی منه من الان رنگ تو میخوام چراغونه میخوام ما با ما این امضا کن داره چه هی نقرار داره هی بره خرید کنیسی خریده میرا بیاری جواز بیاری میدا برای داری بره خاطی نیست چه خاطی چه خاطی چه داری میخواد نیا خام نیا تو سه خال ماده من من میخوام اون نباش به اون داری فامی داری برا یه نه زیزی امضا ما چرا بگم اگر خدا میره به سلام ما چرا نمیدیم بیرا خدیجه من خواستم اینه خدیجه بیرا عاد میگم اینه امضا این از دیگه تو میرم امضا نه چه باید این خواهم ببر نه بساس خبره میخوام زینه نمیدونم چی داری بعد نه داری نه یه چی داری خدالت چشیری هیچ که نمیدونم هیچ یعنی برا پاپام نارو پاکون تو زیر پاک بچه برا بلندم که امضا هم پاشیدی
تو خانواده داری؟ رادش اگه تیم لیلا مثلا می‌بینی باید نیومده بخواست تو دام کرده دو نخواست می‌خواست اما نشکل اکار بود الان چه فرص میکنی بگو دورم کوره نه هی بابایی کنی فیسی کنی باو داری برم این از این زاکو برم حوصله خطیب نار ما چراغونه میدی یه تن هر رانی تو حقیقت جا به ما سوی خرم تو ما لمینه کره بیام ما تو دولتی حتی روز هی میبری یه واسه نمون پذیری کنی خدیزم ما 6 میلیون کره ما تو پول ما 6 میلیون تو همین اگر رانی تری بره اگه بیاش بگیری می‌خواستیم این امضا کن این از این امضا کن امضا کنه ما یه تری هر این تری انی تری هم یادم یالا بیا بخوام آن 6 میلیون دیگه خام ازای که می‌خوام راستا پس سامو و این چی بود باید چی بود اگه خیلی خریده نمی‌تونی هیچ سامی نداری همین سرتی کن اگر هر گوشی جلوی نه رد که برای باوش شاید زنده برد ایگونه طبقه ماست همین حرف منه اول آخر همین حرف همین این خیلی امضا بزن این خیلی میزنی یا نه خب زنده ای من خراب شد این زنده ای که کوری بی خریدم ها بنا سیسی مثلا خطبایی اجاب بکنی ها سیسی خطب تله خالی کنی سیسی خطب سی ناراتی کنی راستا دیگه اون خریده الان به خاطر ما یه شرایطه باید ما الان به خاطر یه چه زان نراره هیچ کله نراره نسیدی هیچ کله نراری هایه چه نبراشتی یا روی چه زنده شده یا روی چه سراغ شیجرو یا یه تنه مثلی می بوشه در ایرا سیاته بوش یاته فامیلش به خاطر میه نسکو خیلی به خاطر میه نه میگه تلفن آمد زندگی من فقط به خاطر بینام سیکو احمد رها شدم سیکو احمد نبخت اسم احمد نبخت خدیجه احمد چه خریه احمد چه خریده سما باش این تلفن شما چه بینام خواستم من باش برام چه بینام بخواستی اوتی تو هرچی چرایی پلاسم نیتایی تو من با تو هرچی چرایی توی نبکنی حق نداری بگم آره نه چطوریو اینو هونه منه من این هست انداراتی هیچ هرنایی رو بسرم من میخوام بسرم میخوام منم برسرم میخوام واسه رو ایمون من دارم به سر خون زنه که رو تیز رفتی ناره جاش نمیده هیچ کلی خواه بودم اگر با خود زندگی رو هیچ کلی بقیه من دیگه زندگی رو خب اگه خیلی با خیلی زندگی هارو همین کار میکنه طوری نیسته ما تعاملی کنی برد اصلا میخوام یه مثلا هونه به میخواد شینا میخواد بشینی به نه همون یکی خیالت نکنه بدش خدیجه بدش ببر بدش دو متر ببین اصلا خودت کندیم رو بدش سکو می ایران فقط این برگردم ببینم تیرو خدیجه بدش به نه فقط ببینم شیر زیگه نامه دستم امضای که نیدیم ليش بش بیشتر ناز بش سیم نامه‌ها سیم برگردیار به همین کاری که من یه برنامه اینا مثلا من حتی این رو سنبا یا فکر می‌کنم به تاسط هر موقع با ما بخره اصلا شوشت رو برده اصلا اسرا سیمو برجه هونه یاره و اجاره نومه یاره قلومه یاره بنام هر کاری کنیم باید یه اجاره نامه بنویسی او خریده ما پیکو بیام رو موسی رنیو دیگه چقدر رنی خوام رن کو بیام میو از پلیس کولی بیارم
اصلا داره نهار درست شده نمیخوام. الو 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 بهت خوبی؟ سلامتی حالت خوبه؟ کورنی؟ دستت بهتره بی؟ آه درد تکنه؟ انا رفتی دکتر؟ الو دافع کورنی؟ قربونت کورنی؟ حالا دست درد تکنه؟ خب دام زنگ زدم گفتم ما کار داریم نی آدا بیرون خدا کنم ما یه کاری داریم خب یا ما مورد سرت کنم باش کاناری خدا ما 6 میلیون میدمو 100 میلیون رم میدمو 100 میلیون رم یعنی اصلا میمونی سمینا رو من آنتی خود دونی بهترش نوستش فقط قصدش اینه چه خون از زیر ببر یا نه که هم خمون یعنی ما از زیر ببر بنام دوید تنه این خواب این زنده سینما خواهد هیچ شرایطی ما با همین اصلا هیچ هر کاری خوابه کنه فراسه نیلو بنام چه زنده خراب بود بخاطر زنده خراب بود ليش قسم ما تحكي لي جانب اصلا برم خود بهتر دویتش نوستی سواش كم خلاص هذا كيف كده هر کاری چی که نه الكاس كل صدق يوم نه نیا بیا کلو الان بیا این یه آب رو ریزی خلاص اصلا خوش نوام بدش خلاص ليش خمرم بیرون یشون آخر
اصلا حرف نمی‌کنه درست همسایه ها بگید همسایه حرف کن خود مهم آقای خدا خیلی ممنون شما دیدین برای